سلام، مهسا هستم. 34 سالمه. ماشین همسرم آوردم برای فروش، پورشه پانامرا GTS 2015 و قیمت پیشنهادیم 52,000 تا هستش. بریم ببینیم چی میشه. بچه‌ها حدس بزنید امروز من چه مشتری رو برای امید آوردم. امید تو هم نمیتونی حدس بزنی. بگو دیگه. یه خانم ایرانی از فرانکفورت با یه پورشه پانامرای GTS 2015 همین الانم توی استودیو منتظرمونه. یه خانم ایرانی با یه پورش تو آلمان، یه پورشه پانامرای GTS توی آلمان. بریم ببینیم داستان چیه. برای کسایی که بار اول دارن این برنامه رو میبینن، این برنامه اینجوریه که امید یکی از بزرگترین نمایشگاه‌های اروپای ماشین رو داره. و تو این برنامه ما از بیننده‌ها دعوت می‌کنیم که بیان به نمایشگاه و استودیوی ما و اینجا به صورت لایو ماشین رو ازشون می‌خریم و تمام این برنامه واقعیه و هیچ سکانسی هم از قبل آماده سازی نشده. امید آماده ای که ببینیم دیل میشه یا نمیشه. یس بچه‌ها، منم پورشه پانامرا رو دوست دارم و خیلی الان مشتاقم که بریم اون ماشین رو چک کنیم و باهاش دور بزنیم. Let's go. سلام. خوش اومدید. روزتون بخیر. سلام. خوب هستین؟ خوش اومدید. ممنون. خب چی برامون آوردی مهسا خانم؟ من پورشه پانامرا GTS 2015 فیس لیفت، دیگه چی بگم؟ کربن ادیشن. اینو میدونم دوست داری. خب اول از خودت تعریف کن. من همیشه دوست دارم یه چیز بیشتری از مشتریام بدونم. من مهسا هستم، 34 سالمه. 8 سال نشده هنوز اومدم آلمان. آسپیلونگ MFA انجام دادم. الان توی هاوت مدیسین، یکی از بهترین کلینیک‌های پوست آلمان، مشغول به کارم. به سلامتی. عالی. 8 سال آلمانی پورشه زیر پاته؟ این کار شوهرمه. یعنی ماشین همسرتونه. بله. دستش در ماشین پورشه پانامرا. مدلش چی بود؟ 2015 GTS V8. V8 یعنی 8 سیلندر. خب چند اسب بخار داره؟ 441 اسب بخاره. 441 اسب بخار. اینگشو کی زده، خودت یا شوهرت؟ این بود واقعا. ما خریدیم. ما نزدیک 2 سال خریدیم. چرا هیچکس گردن نمیگیره؟ من گردن گرفتم. به خدا شوهرم اونوریو زده. این مالی بودش. اونوری هم کار شوهرتونه. آره، کار شما هم نیست. نه چون موقع پارک از من میگرفت. نه موقع پارک از من میگرفت. واقعا؟ آره. یه موقع پارک کردم میگفت پیاده شو خودم پارکش کنم. آره. تجربه بد داشته به احتمال زیاد. گواهی نامه‌تو تو آلمان گرفتی یا ایران؟ من ایران راننده بودم. بعد اینجا اینجا راحت واسه اونایی که نمیدونن حتما جالبه، راحت تبدیل میکنن گواهی نامه ایرانی ها تو آلمان؟ نه. باید حتما کورس کلاساشو بری و امتحان نوشتنیش هم انجام بدی. نه فقط فرقش اینه که شما میتونی 4 بار فقط بری. نه از 0 باید 12 بار بری فکر میکنم. اگه اشتباه نکنم الان تو ذهنم نیست. ولی باید 4 بار بری، فقط هزینه‌اش کمتره. کجا سخت‌تر بود، تو ایران یا آلمان گرفتن گواهی نامه؟ استرسش واسم اینجا بیشتر بود چون پول بشه واسم مهم بودش که الان بیافتم بعد دوباره پول بدم. ایران چنده گواهی نامه گرفتن؟ الان نمیدونم. من 1 میلیون دادم اون موقع گرفتم. 1 میلیون یعنی 10 یورو. الان چنده؟ نمیدونم اصلا. بچه‌ها تو کامنت ها واسمون بنویسن که الان چنده. ولی 2-3 هزار تا در میاد. بریم سراغ ماشین. پورشه پانامرا GTS 2015 441 اسب بخار. بله. چند کیلومتر کار کرده ماشینت؟ 71,000. 71,000 تقریبا نشده هنوز. برای 2015 خیلی کم 71,000 تا. ببین آخه واقعا یه ذره این ماشینی بودش که فقط برای ماشین روزانه‌مون نبود. برای فقط شپاس آخر هفته گاز میده، این صداش در میاد، همسرم دوست داره. برای ماشین روزانه واسه دور رفتن. آره. ولی برای ماشین روزانه احساس می‌کنم خیلی گرونه هزینه نگهداریش. بله همین جوریش هم گرونه. اصل قضیه قیمت ماشین.
یه چیزی دیگه هرچی کرمته. نه دیگه ولی بگو. واقعا قبل از اینکه بیایم توی اینترنت نگاه کردیم ماشینی که عین تا عین چیزای اینو داشته باشن 52,000 تا 2 تا فقط توی نت بودش. منم دوست دارم با 52,000 تا شروع کنم ناتورلش. ولی فقط شروع می‌کنیم با 52 درسته؟ فکر می‌کنم آره. فقط شروع کار. معلومه. این قیمتی که تو در نظر داری 52,000 یورو. بله. اوکی. بریم یه نگاهی به ماشین بندازید. اول از همه ماشین کجا سرویس گرفته همیشه؟ پیش خود پورش؟ با پورش بوده آره، توی دفترچش هم هست. مهران تا من یه دوری دور ماشین میزنم تو میری سرویس هفتشو در بیاری؟ کجاست؟ احتمالاً تو داشبورده. تو داشبورده آره. اوکی. بذار منم یه دور بزنم. من خانم بیا پیش خودم. اینجا رو کی زده؟ اینجا رو الان میگه شوهرم. همه شوهرم زده اینجا. دیگه. بعدش اینجا رو شوهرت رنگ کرده. اینجا با مدال رنگ شده. میتونه باشه. احتمالاً اومده لکه گیری بکنه رو ماشین. اونجا هم ببین. اونجا که دیگه بدتره. ببین این کاربون ادیشن که میگی فکر میکنم از کارخونه نباشه چون که واقعا آره چون که برچسب کاربون فایبر چسبیده شده رو ماشین. نگاه کن اینجا این پایینا خودش چسبونده داره میکنه و این بغل بیا آینه ماشین رو نگاه کنی اصلا غیر استاندارد فقط روش چسبیده شده. یکم واسه قیافه ماشین از دور اوکی یا یعنی از دور کسی نگاه بکنه میگه اوکی بد نیست کاربون فایبر آینه ماشین ولی در اصل نگاه کن فقط یه برچسبه که خیلی هم بد چسبیده شده رو ماشین. این برچسب کاربون فایبره که این بغلش هم هست و حتی اصلا اوریجینال کارخونه هم این ماشین اینو نداره کاربون فایبر. از دیر اطلاعات گرفتم. بریم یکم بیشتر دور ماشین بچرخیم. ببین این که همش هستش اینجاش هم زدگی داره که دیگه اصلا رنگش رفته. یه چیزی هم بگم قبل از اینکه چه صحبت کردیم با همسرم این دراش فکر کنم رنگ شده مثل اینکه با قبل از اینکه ما بخریم خط داشته با خود پورش سنتروم رنگ شده. اینو میدونی رینگاش هم رنگ شدن اونو دیگه. یعنی من از کجا میفهمم؟ از کجا؟ آقا این دورش میبینی این نقره رو که دور تا دوره خیلی کلفته. اینم اوریجینال نیست. از این معلومه که رینگا قبلا زدگی داشتن و یه بار سعی کردن رینگا رو درست بکنن چون که میبینی این خطه اصلا غیر استاندارده. رینگ عقبم من خودم دارم یاد میگیرم و دوباره تعمیر شده و دوباره هم خراب شده رینگ. تایرهای ماشین هم که دیگه نسبتا تمومن هنوز یکم روش تایرها 2022 ان ولی خوب کار کردن. تایرهای عقب اینا هم نسبتا تمومن. آره فکر می‌کنم 4 تا تایر ماشین دیگه نسبتا تمومه. اوکی اگزوز عقبش هم رنگ شده که رنگش داره میکنه دوباره اینجا می‌بینی؟ شوهرت ماشین بازه؟ خیلی دوستم داره به ماشینا ور بره فکر کنم درسته؟ آره. یعنی شب که میاد خونه مثلا یا یه ایده میزنه به سرش که فردا مثلا میخواد ماشینش رو کاربون فایبر بکنه رینگش رو عوض بکنه. اصلا دیوونه این ماشینه و انقدر که به ماشین میرسه و مخصوصا ایشون سلام نظامی هر روز صبح گرفتن. من دوست دارم که هرچه زودتر بره چون خودش هم ماشین فروشه ولی کارشو گسترش داده. اینجا رو ببین این خیلی خطرناکه این تایره میبینی اینجا پاره شده چسبونده شده میبینی؟ باید مواظب باشی سوارش میشی یه وقت مثلا کامل نترکه یهو ان شاءالله دیگه سوارش نمیشی. مهران که دفترچه ماشین دستشه خیلی هم جدی داره نگاهش میکنه. بریم اول اصلا بچه‌ها دفترچه پورشه تو این کیف بود خیلی باحاله. بعد من اینو که درآوردم سرویساش کلا 4 بار رفته سرویس از 2015. ماشین بعد هر 2 سال بره. هر 2 سال آره. 17 19 21 23 25 17 اولین سرویس بوده با 23000 تا. من احساس میکنم برای روغن عوض کردن کم زیاده 23000 تا. اوکی هر 2 سال یا 30000 کیلومتر ماشین باید بره سرویس. اوکی بعد یه دونه 2019 رفته بوده یه دونه هم 2021 و یه دونه هم 2020 23 همشون هم پورش سنتروم بودن. یه دونه همشون معتبرن. آره همشون هم معتبرن. آره این سرویس اینم روغن ترمزه. هر سری هم عوض شده روغن ترمز 2017 19 21 و 23. اینجا مهر پورش سنتر خورده که ماشین رو دلیور کرده. اول همه چی اوکی ماشین آلمانی یعنی از خارج نیومده. واسه ما تو آلمان مثلا خیلی مهمه همیشه بدونیم مثلا ماشین کشورهای دیگه بوده یا نه. چیزی که هست بین 2021 تا 2023 این ماشین فقط 4000 کیلومتر حتی کمتر
رفته و بین 23 تا الان 6000 تا. شما 2 سال پیش خریدینش درسته؟ بله. معلوم نیست 5000 تا رفتیم. 23 خریدین ماشینا؟ 23 خریدیم ولی اون آقایی که تقریبا ما میشیم سومین ویزیترش، سومین صاحبش، ولی در اصل دومیم چون که تو این نمایشگاه بوده. بعد اون آدمی که تو نمایشگاهش داشته به اسم خودش برداشته. یه همچین چیزی من ازش میدونم. از این داستانا تعریف میکنم. آره تعریف کردن. ولی چیزی که هستین اون صاحب قبلیش نه موقعی که ماشین دست شما بوده، یعنی قبل شما، خب یعنی که 4000 کیلومتر تو 2 سال رفته خیلی کمه. آخه یه چیزی هم هست، الانم سال 2025 6000 کیلومتر رفته و سرویس بعدی هم امسال. الان سرویس باید بره، یعنی یه چیز حدود 2500 یورو خرج داره سرویس رفتنش. 2500 یورو بچه‌ها پرش میگیره واقعا عوض کنه. پرش است. ترمزهای جلوش هم نسبتا اوکی ان، نسبتا نوان. یعنی فکر کنم ترمزها تو این 2 سال نو شدن که شما ماشینو خریدین. بله فکر کنم گفت همسرم به آره. ولی 4 تا تایر می‌خوایم، یه سرویس باید بره. 4 تا تایر چون این رو اصلا مال تابستونه. آره 4 تا تایر رو بگو 1000 یورو. یه سرویس باید بره 2500. یعنی همین الان برچسبا رو باید بکنیم روش، معلومه زیر برچسبا چه وضعیه. بعد اینجا هم دیدی امید؟ همه جاشو دیدم دور تا دور. آره اینو گفتی با قلم زده. یه کاپوت ماشین رو بزنیم بالا ببینیم زیرش چه خبره. من همیشه بچه من نمیدونم پانامرا موتور جلوه یا عقبه؟ نه جلوه. جلوه؟ پورشه های 4 در موتور همیشه جلوه. آره. پورشه های 2 در عقبه. اینا عقبه. خب ببینید چیش خوبه؟ این موتور 8 سیلندر جی تی اس های جدید موتورشون 2.9. این 6 سیلندر شدن. موتورهای قدیمیشون از 8 سیلندر. این چقدر خوشگله موتورش. تقریبا 5 موتورش و مصرف بنزینش تقریبا 5 دیگه. ولی مصرف بنزینش چقدره نسبت به پورشه؟ مصرف بنزینش فکر کنم 120 هست. خیلی زیاده. آره یعنی تو شهر باش برونی 120 میخوره، تو اتوبان بستگی داره که بهش گاز بدی یا نه. 15. ولی خب پورشه است باید گاز بدی. یعنی تحت گاز بری 125 هم میخوره. ولی موتورش هم خیلی تمیزه، همه چیزم به نظر اوریجینال میاد. موتورش حرف نداره. البته با اینو خواستم فقط قبل از اینکه یادم بره با انگشتر. ما نبودیم، ما خودت بودی یا با انگشتر. پورشه گارانتیه. آره حالا شوهرت ویدیو رو ببینه. گارانتی هم داره از پورش. عالی گارانتی داره، خیلی خوبه. تا فکر میکنم یانوار 2026. یعنی تقریبا 5 ماه دیگه گارانتی داره. عالیه. اوکی. صورتش هم جدیده، آینه فیس لیفت اون موقع است. این حقیقتش به ماشین نمیخوره 10 سال قدیمی باشه، یکم جدیدتر میزنه به نظر من. مثلا میشه گفت مثلا فکر میکنم مثلا 6 7 سال قدیمیه ماشین، ولی نه مثلا 10 سال. چرا دقیقاً این قسمت اون قسمت تو یه جاشون هم رنگش رفته. من کلا 2 بار سوار شدم، من معافم از اینکه چی شده. یعنی خودم روندم. شما رینگا هم به گردن نگرفتید؟ نه واقعا، ولی همسرم زده عقب. رنگ ناخونه چه رنگیه؟ من دستیار پزشکم، اتاق عمل کار میکنم، نه بعد لاک بزنم. کی رنگ ناخونش آبیه؟ این همسر منه، میکنه دستاش کثیفه. آبیه؟ آبی؟ فکر نکنم لاک باشه. میدونی که چه کار میکنه موقعی که سر کاری؟ والا نه، من که صبح تا شب امتحانم داشتم حواسم نبود بهش. خب بیا بریم واسه داخل ماشین. کلا داخل ماشین چرمش قهوه‌ای تیره است، ساوند سیستم بوزه داره. ما تو پشت ساوند سیستم استاندارد داریم، بوزه داریم، بورمستر داریم. کدومش بهترینه؟ خب بهترین بورمستر، بوزه هم وسطه. بعدش صندلی‌ها مموری دارن، کاربن فایبر واقعی داخل. واقعا؟ آره توش. من فکر کنم همش واقعیه، ببخشید. چرمش هم خیلی خوب مونده، یعنی ماشین کلا از داخل که نگاش می‌کنیم فرمونش یکم زیاد کار کرده. به فرمونش میاد هفته تا رفته باشه. غیر اینجاش آره، ولی نه بقیه ماشین از داخل که نگاش بکنین خیلی روپاست. چرم اینجاش ببین چه خوب مونده. همه چیش عالیه، واقعا نمیشه بهش ایراد زیاد گرفت. اینم کلید ماشین که شکل ماشین پورشه. ما اون موقع که این کلید اومدن خیلی حال می‌کردم با این کلید. آره واقعا این چیز خیلی خیلی جالبی بود. با عینک بذاری رو میز. اوه چیزی که میخواستم بهت بگم، نقطه کور داره توتوینکل اسیستن با کامera 360. ببینیم خیلی شوهرم اصرار داشت اینو بگم حتما. درهای ماشین بازن، دوربینو اکتیو نمیکنه. حالا بعداً تو تست درایو نشون میدیم.
صدا اگزوزش عالیه. تنها چیزی که من از داخل ماشین خوشم نمیاد، آپشن ماشین خیلی خوبه. کیفیت چرمش این ماشین واقعا خوب مونده از تو، ولی چیزی که واقعا به هم نمیخوره اینه که ماشین چرمش قهوه‌ایه، سقف ماشین خاکستریه. جیرا یعنی کیفیت اینم خوبه، یعنی مثلا استاندارد نیست، ولی دوتا رنگ به هم نمیخورن به نظرم. آره راست. از اون بغل خیلی قشنگتر معلومه. از تو که بشینی اوکیه، ولی مثلا از اینجا میبینی از این وسط به بالا جنسش معمولی نباشه، جیر باشه، باید پول بدی بابتش. خب ولی من میگم رنگش اشتباه انتخاب شده، از اونی که ماشینو نو از کارخونه سفارش داده. در سلیقه بوده. آره چون که واقعا نمیاد بهم. در کل من دوستش ندارم راستشو بخوای. رنگشو من کلا اینو دوست ندارم، واسه من نمیتونم ازش دفاع کنم به عنوان فروشنده. خیلی هم بهم گفته شده که حالا ازش دفاع کنم ولی نمیتونم. مثل یه جورایی حبوم بوده. اینا خوبه، بیشتر خانم دعوت کن. فکر کنم یه 10 دقیقه هنوز باهاش ادامه بدیم خود شوهر هم با ماشین میفروشه. خب ببین 4 تا رینگ ماشین داخل ماشین خوبه، یه سرویس باید بره. 4 تا رینگش هم رنگ شده هم خوردن، ولی دوباره باید رینگا رو درست بکنیم، چون که ببین واقعا خوشگل رنگ نشده. یه کسی که رنگ کردین فاصله رو ببین، خطر رو می‌بینی. چیزی که باید میگفتم یادم اومد الان 4 تا رینگ هم داره. زمستونی رینگ ندیدمشون ولی میدونم که همراهمونم هستش. انگار توی تسلا 4 تا رینگ جدا داره، آوردیمش. یه چیزی فقط بهتون بگم، اینی که عقبه، قبل از اینکه ما بخریم ماشین 1 هفته دزدیده شده بود. 1 هفته فقط؟ دزد خوشش نیامد ماشین کردن. این ورقشه که دزدیده شده بوده با پلیس. ولی بعد از 1 هفته پیدا شده. آره 23 شانس آوردید. دقیقاً قبل از اینکه ما بخریم. سند ماشینه؟ آره ماشین شما صاحب سوم ماشین هستی. درست گفتین. آره صاحب اول که خیلی معتبره ارنست اند یانگ. ارنست اند یانگ که شرکت بین‌المللی هستش، کنسالتینگ میکنن، مشاوره‌های شرکت‌های خیلی خیلی بزرگ. صاحب دومش اسم ایتالیاییه. چیزی هم که خوبه این ماشین همیشه تو دور و بر فرانکفورت بوده. این صاحب اولش فرانکفورت بوده، صاحب دومش فرانکفورت بوده. شما هم خیلی نزدیکین به فرانکفورت. درسته؟ یعنی مثلا از اون ماشینا نیستش که مثلا سر آلمان رفته باشه و اینا. یعنی این خوبه. بعد کار ورتیکال هم داره. کار ورتیکال بچا یه سایت آنلاینه که اونجا میای شماره موتور ماشین رو وارد می‌کنی و همه چیز رو بهت توضیح میده. یعنی بهت میگه که چه سالی چه تصادفی داشته، آیا ماشین مثلا دزدیده شده نشده، تمام جزئیات بهتون میگه و خیلی باحاله. یعنی همیشه قبل از خرید باید چک کرد. این ویدیو هم اصلا تبلیغ نیست. این ماشین 2019 گزارش داره که یه زدگی کوچیک داشته. من همین دره که گفتم با پورشه رنگ شده، ولی فکر کنم عقب نوشته بین 500 تا 1500 یورو. بقیه‌اش اوکی. مهران یه خواهشی دارم. جون. این خب گزارش پلیسه. خب که گزارش داده. نه فقط آشنا دارم. اسم این پلیس رو میتونی واسم بخونی؟ این پای نوشته. خیلی بی‌تر. واسه بچه‌ها فقط اسم نشون بدین خودشون بخونن دیگه. این اسم یه مأمور پلیس آلمانیه. خوبه فامیل من اینجوری نیست. تو دوست داشتی اسم بدی؟ من همیشه فکر می‌کردم کوفی فامیلی زایه است. تا اینو دیدی. ولی این گزارش پلیس رو یکم جدی بگیم. این قبل این بود که شما ماشینا خریدین. یعنی موقع ثبت کردن ماشین هیچ مشکلی نداشتین؟ نه. چون که بعضی وقتا ماشینایی که مثلا دزدیده میشن تا 2 سال خب تو پروندهشون بازه پیش پلیس، حتی موقعی که ماشینا دوباره پیدا بشن و مثلا امکان داره که مثلا نگرت دارن با این ماشین بعدش همیشه بهت گیر بدن. نه ولی نشده. مشکلی نداشتی؟ خدا رو شکر. اوکی. اسم این پلیس چی بود؟ معلومه که زیادم باهاش بار جابجا نمی‌کردید نه؟ اصلاً. اجازه هستن بود با این ماشین بری خرید؟ نه. اینا هنوز پلمپه. با این ماشین کجا رفتید؟ چند تا کشور رفتید تا الان با همسرتون؟ اصلا نرفتیم خارج. هیچ جام نرفتید؟ چون که میگم ماشین فقط آخر هفته است و براش خیلی ارزش قائله. اصلا اتوبان بره آخر هفته یعنی شما تو خونه میموندید؟ لیدرباخ فرانکفورت. ماینز هم رفتیم. یک بارم یه دونه یه شهر نزدیک باز بود، یه مسابقه اتومبیل رانی بود با این رفتیم. نورنبرگ. آره رفتید نورنبرگ. آره اونجا بود. آره
اون یعنی پیسته. بچه‌ها یه زن و شوهر ایرانی توی آلمان پورش میخرن باش مسافرت نمیرفت. ولی الان که زیر پای من بود ژاپن هم رفته بود. آخه تسلام راحته. آها پس یه تسلام دارید. آره. اوکی پس اومدن تو تیم من میگم 60 بخریم. بعد یه چیزی بهتون بگم فقط، آخه این من خودزنی میشه. من تو این حالم بد میشه، نمیتونم. چرا؟ پایین خفه است، بعد تندم اجازه نداره با این بره، من میترسم. تسلا که بدتره. برای همین این عذابه. جیغ و داد میکنی بغلش میشینی؟ اصلا حالم بد میشه. خب تسلا که بدتره. ببین نه تسلا خوبه. شتاب برقی خیلی بدتر از بنزینه. حداقل دلگیر نیست اینطوری. ببین یه کاری بکنیم. بله. ماشین رو دیدیم، ایراداش هم دیدیم، کلا اوکی ماشین ولی یه ایرادایی داره. خب سرویس باید بره، تایراش خوب نیستن. این کاربون ادیشن که میگین نیستش؟ کاربون ادیشن داخلش ایرانه. کاربون ادیشن ایرانه. بعد ولی رو هم رفته اوکی، ولی به نظر من میخوام کمکت بکنم. خب سریع این ماشین رو ردش بکنیم. آره منم دوستش ندارم. آره من الان 25 تا بهت پیشنهاد میکنم، 25000 یورو سریع جمعش کنیم دیگه تا شاهرت نفهمیده یه سریع دیگه ردش کنه، قراردادو ببندیم، پولو بزنم دیگه ما تموم میشه دیگه. دوران نمیذاریم طلاقت میده. اونجا جدایی. یه دونه خط قرمز داشته به من گفته دیگه اونو نمیتونم رد کنم. نه 25 تا شوخی کردم، 25 تا خیلی کمه واسه این ماشین، ولی 52 تا هم زیاده که از ما رو دوست داریم دنبال میکنیم که همینطوری برداریم ببریم. قربونتون. ببین من حدس میزنم که قیمت فروش این ماشین یه چیزی تو مایه‌های 48000 تا 50000 یورو. فروش ماشین. اوکی. خونه پرش. ولی اینم بعدا با هم چک می‌کنیم. حالا دقیق‌تر میتونیم بریم تو اینترنت چک بکنیم، ولی تو این مایه است. حالا تو حساب کن ماشین با سرویس رفتن و تایر و کارهای جزئیش 4 تا 5000 یورو هم خرج داره. خب ما هم خب بالاخره می‌خوایم ماشین رو بخریم و با یکم استفاده بفروشیم. میفهمم. خب حالا خودت یه قیمت به اون پیشنهاد کن، چون که یه خانومی من نمیخوام خودم به قیمت بدم. خودت یه اشکال نداره. نه حالا خودت رو همه اینا یه قیمتی پیشنهاد کن قبل اینکه نرفتیم با ماشین برونیم. میتونم که یعنی فکر تا اینا رو میدونستیم از قبلش که 4 تا لاستیک و اینا میخواد و اینا. بعد فکر کردم همون اولش که شما هم خیلی دوست داریم خیلی زیاد میام پایین، میام روی 49 تا 49 تا قیمت فروششه. یعنی من بعد 49 تا به خدا 52 بود. خب نه واقعا نیست، به خدا نیست. نه 2 تا بود فگلاش بارش، یعنی میشد با هم دیگه مقایسهشون کنی اونطوری. حالا سریع هم نیام پایین دیگه، وایسیم یه ذره. آره وگرنه من یه دفعه اولش میگم چی میگی. بعد بالاخره بعدن شوهرت ویدیو رو میبینه میگه خیلی سریع اومدی پایین. اینجا بهت ایراد میگیره میگه نه نه کاری کنیم که بعد از این ازدواج ما هم دووم داشته باشه. البته اگه بخوای. ولی من میگم یه دورم با ماشین بزنیم ببینیم که سواریش هم چجوریه، بعد دوباره راجع به قیمت. نه چرا؟ یه ذره. من که امید که اصلا امید معمولا بیش از 30 کیلومتر نمیره. تو نرین یعنی تو میرین 320 310. تو ماشین مردم 300 بریم. بریم واسه تست درایو ماشین؟ بریم برای تست درایو. ولی امید بذار من خودم تست درایوشو میرم. چرا؟ بذار من میرم دیگه. برو تو دیگه هم بیرون ماشین رو چک کردی هم داخل. دیگه چی مونده که چک نکردی؟ منو؟ نه. چرا؟ من میرم با مسئول. اعتماد داری بهم که؟ آره. چک میکنم ماشین رو دیگه، کارت نباشه. اوکی. بریم. اوکی شما بفرمایید. اوکی پس من اینجا منتظرم تا بیاین. نمایشگاه خودت تعارف نکن. اگه چیزی لازم داشتی. آقا بریم برای تست درایو. کلید ماشین کو؟ اون بغل بود. راست میگه. بچه‌ها پورشه کلیدش معمولا سمت چپه، من عادت ندارم اصلا. خب ولی یواش. فرمونش هم ببین ایزی انتری داره، یعنی که میدونم که فنراش تنظیم میشه، مثلا میتونی اسپورت بذاری، مدل‌های مختلف بذاری، ولی اینا رو دیگه همسر من انجام میدادن. من خیلی ماشین باز نیستم. همین اول کار یه ذره بد استارت خورد، ولی حتما اینه که ماشین مشکلی نیست. به احتمال زیاد باتری ماشین باشه. حالا بذار من یه تست دیگه انجام بدم و آره یه استارت زدم بهتر بود، ولی معلومه که باتری ماشین یه کم ضعیفه که حالا مشکل خاصی نیست. باتری پورش چقدر؟ تهش 150 یورو راحت میشه عوض کرد. آخرین کسی که رانندگی کرده شما بودی یا همسرت؟ همسر. حالا تسلا هم گفتید که دارید، تسلا رو ترجیح میدید یا پورش پانامراتون رو؟ تسلا رو بیشتر. چرا آخه؟ نباید ازم بپرسی، من این ماشین رو دوست ندارم.
برای اینکه پایینه، برای اینکه خیلی هم ترسناک صدا داره، بعد باش فقط تون میری. ولی شتاب کدومش بهتره؟ مثلا شتاب تسلا حال به هم زن‌تره چون که برقی یه چیزی نمیشنوی یا این؟ من راستشو بگم که تسلا رو هم دوست ندارم. یه جورایی ماشین مورد علاقه مثلا مرسدس بنزه، ولی دیگه یه جوری افتادم تو عمل انجام شده. ولی در کل بخوام انتخاب کنم این ماشین واسم ترسناک‌تره. یه ذره. ببین مسا خانم، من امروز به امید گفتم نیاد. دلیل اینکه گفتم نیادم اینه که من گفتم با شما این ماشین رو چک بکنم از لحاظ رانندگی. من امروز میخوام بیام سمت شما چون که شما ماشین آوردی میخوای بفروشی و ماشین تمیزی هم هست و احساس میکنم یه ذره تو ویدیو مثلا خیلی چیزا رو آپشنا رو نمیدونستید. نه اصلا. نه همون دیگه. بعد اطلاعاتم خیلی زیاد نیست. واسه همین من امروز بیشتر سمت شما بیشتر میخوام کمکتون بکنم که یه قیمت خیلی خوب در بیاریم، هم نه امید ضرر کنه هم نه شما. یعنی از اون لحاظ خیالتون راحت، فقط بعد با من هماهنگ باشید. اوکی؟ آره حتما. عالی. واقعا میگم من شوهرم هم همین کارو میکنه، حالا توی ماشینای کوچیک‌تر، نه به این شوهرتون هم تو کار ماشینه درسته؟ آره، به خاطر اون الان کارشو بزرگتر کرده و این ماشینو خیلی دوست داره. من خوشحالم باید فروش بره ولی خودش مسلما خوشحال نیست و میفهمم اینو که حتما به عنوان کسی که ماشین فروشی باید به خاطر زحمتی که میکشی پولیو برد کنی، ولی خب میگم واسه همین طوریش مطمئنن ما با ضرر اینو خواهیم فروخت، ولی خوشحال میشم که یکم کمکم کنی چون نمیتونم اصلا. امروز سمت حقی. خب الان ماشین رو گذاشتم روی اسپورت پلاس، خیلی بهتر شد، اصلا صداش خیلی بهتر شد، خیلی خفن‌تر شد. نه عالیه، خیلی باحاله. 0 تا 100ش توی 4.1 ثانیه است یا 4.4 و ببین کمک‌هاش خوبه. ماشین در کل ماشین خیلی خشکیه ولی خب ماشین اسپورتی هم از تقریبا پانامرا، یعنی چیزی نیست که حالا ایراد حساب بشه. در کل ماشین خشکیه ولی فرمونش صافه. کمک‌هاش الان توی پیچ اوکی بود و نقص زیادی نداره، ولی خب حدس هم می‌ذارم که این ماشین نقصی نداشته باشه چون خیلی تمیزه. بچه‌ها شتابش هم عالیه. میترسید الان گاز میدم؟ نه حرف بزنم یادم. آره همسرم هم خیلی تاکید داشت بگم که این ماشین همیشه گرم استفاده شده، یعنی هر موقع هم جای خواستیم بریم زودتر یه ربع زودتر میره که بذاره اول روشن بشه بعد به. نه همسرتون هم ماشین بازه. آره تو پیستم نبوده اصلا، یا بخواد مثلا یه ماشین بازیه که خیلی هم احترام قائله برای ماشین. مشخصه چون خیلی تمیزه. تو زمستونم بیرون رفتیم سری کارواش زیرشو شسته که مثلا چیزی نشه. ماشین خودم مدل 2022 ولی از این خیلی داغون‌تره. این قشنگ هم بیرونش هم داخلش کلا، ولی خب بیشتر هم رفتم 95,000 تا رفتم. ولی در کل این ماشین خیلی تمیزتره نسبت به ماشین منی که مثلا 7 سال جوان‌تر از این ماشینه. فقط میگم خوبیش این بوده که ماشین دوم سوم بوده برامون. آره. و صاحب قبلیش هم تقریبا همچین آدمی بوده. ما دیگه تستم انجام شد، چیز خاصی نبود، فقط الان میبریم ماشین از زیر هم یه چک میکنیم. به نظرتون از زیر چک کنیم چیزی پیدا میکنیم یا نه؟ نظرتون چیه؟ از زیر اگر ما صاحب اول و آخرش بودیم میتونستم بگم که یه نقطه هم پیدا نمیشه. درست. ولی ما خب صاحب سومشیم دیگه. آره. به خاطر همین برای خود منم میشه مثل شگفتانه میگن سورپرایز. ولی شتاب ماشین گفتید زیاده نه؟ اون ببین اون موقعی که همطوری معمولی 100 تا 120 تا اینا داری میری توی اتوبان بعد میخوای بری چند؟ 120. یو خدا آقا شتابش عالیه به نظر من. حالا برای یه ماشینی که مثلا دوربر 40-50 هزار تا پولشه خیلی خوبه. ترسیدید؟ خب تون میری؟ آره نه ترسید، اصلا نترسید، هیچی نیست. ببین وقتایی که مثلا سمت شاگرد میشینی و میترسی این یعنی که به راننده هیچ اعتمادی نداری. نه اصلا. آخه یه چیزی هم هست، من کلا از سرعت میترسم. به خاطر تصادفی که توی کودکی داشتیم پدرم سرعت خیلی زیادی میرفت، اون انگار تداعی میشه برام. یعنی فقط هم تقصیر این ماشین نیست،
نیست. این ماشین ازش خاطره بدی دارم چون که با این خب فقط حال میده تون بری. آره. بعد همسرم هم همیشه پشت این میشینه دوست داره گاز بده دیگه. همین اذیت. ولی خیلی اذیت کننده است. شاید مثلا باید حالا باش مقابله کنم ولی اصلا الان ولی چیزی که توی کودکی بوده دیگه تمام شده و به نظر من آدم بهترین حالت اینه که اون ترسا رو بذاره کنار. ولی حالا منم بچه‌ها زیاد گاز ندادم. چقدر رفتیم ما نگاه کردم سری 120 خورده ای بود که زیاد نیست. اوکی. 250 نه خب ببین زیاد. تو که گاز میدی آدم اینطوری میره عقب. اونو میگم. آره. خب یواش یواش زیاد شه. اوکی. من نمیشه چون ما فکر کنم هم دیگر نمیفهمیم. خب بریم واسه چک قیمت ماشین. خب ما الان باید بسنجیم که این ماشین قیمت فروشش چنده. خب من با اون تجربه‌ای که دارم یه حدسی زده بودم، گفته بودم تو مایه‌های مثلا 47 49 هزار تاست ماشین. خب ببین حدس من رو 45 46 ببین چرا؟ چون من تو سر ماشین میذارم میخرم. خب قیمت فروش رو اول میسنجیم الان، بعدش واسه خودمون حساب میکنیم که چقدر میارزه ماشین رو بخریم. خب اول ببینیم قیمت فروش ماشین چقدره. بعد الان فیلتر هم کردی دیگه. من فیلتر کردم. من میخوام ماشین ما 2015 من از 2014 میگردم. ماشین ما 70,000 کیلومتر کار کرده. من تا 100,000 کیلومتر میگردم. فقط هم دنبال پارامترهای جی تی اس میگردم. خب با 441 اسب بخار. مدل‌های کوچیک‌تر هست، مدل‌های بزرگتر هم هست مثلا توربو یا توربو اس. ولی ما فقط میخوایم دنبال جی تی اس بگردیم الان. خب اولین پیشنهاد یه ماشینیه که البته ذکر شده ماشین تصادف داشته قبلا. 2014 رنگش مشکیه و 81,000 کیلومتر کار کرده. مشکی هم نیست، فکر کنم قهوه‌ایه بیشتر. 43 و 500. این رنگشو نگاه کنیم. دقیقاً هم رنگ همین پورشیه که امروز برامون اومده. ببینم سقفش هم همون جوریه. بهشون چی سقفش هم همونه. نه سقفش. ولی داخلش مشکیه. این به نظر من رنگ قهوه‌ای که ما داریم واسه فروش اصلا خوب نیست. یعنی زیاد طرفدار نداره تو مشکی بیشتر طرفدار. مشکی بهتره، حتی کرم بهش همه چی بهتره از قهوه‌ای. به خصوص چون که سقفش هم دو رنگه. آره. یعنی ماشین از داخل دو رنگه، سقفش رنگ دیگه داره. زیاد جالب. ببین من پورشو بیشتر با رنگ کرم داخل میشناسم. خب بیا ماشین بعدی 2014 71,000 کیلومتر کار کرده. به اندازه ماشین خودمون قیمت زدن 44,900. تازه هم ماشین اومده تو اینترنت. اینو چک بکنیم با هم. از بیرون نقره‌ای هم گفته نیست. تصادفی هم ذکر نکرده. از بیرون نقره‌ای چیزی که این داره صندلیاش جیرن. پانامرای جی تی اس معمولا همیشه صندلیاش جیرن. ولی اگه می‌خواستی میتونستی آپشنش رو عوض بکنی، چرمش بکنی. اوکی. ولی پانامرای مهسا خانم چرمه. فول چرمه. این صندلیاش جیرن که به نظر من حتی یکم باحال‌تره. قیمتش هم خیلی پایینه. ولی ببین ماشین تو کدوم شهره؟ برلینه. کلا چی میگن در رابطه با ماشینایی که از برلین میان؟ میگن کیلومترش حالا شاید اوریجینال نباشه. اصلا تو آلمان میگن نرو از برلین ماشین بخر. میگن بزرگترین حق بازار تو برلینن. یعنی ذکر شده باشه که ماشین تو برلینه خیلی اصلا زنگم نمیزنن دیگه. آره این فروشنده الان نوشته که این ماشین فول سرویس رفته پیش پورش، ولی خب باید رفت دید. تصادفی هم نوشته که نیست. نوشته ماشین کاملا پیش پورش سرویس رفته. دست دوم این دو تا صاحب داشته و از لحاظ تکنیکی هم حرف نداره. ماشین رو همیشه تو گاراژ خودش پارک کرده. اوکی. ولی خب دو تا صاحب داره. ماشین پایینی ما 3 تا داشته. یعنی حتی این بهتر هم هست، ولی خب مدل 2014 است. ما اینجا 2015 نقره‌ای هم هست 44,900. از 45 تا قیمتاشون دیگه این ماشینایی که بعضی وقتا لابلای قیمت‌های دیگه میان ماشینای تبلیغی ان که قیمتاشون خیلی بالاتره، ولی مثلا اونایی که ماشینا آگهی دادن یه پول اضافی میدن که مثلا ماشیناشون هم تو سرچ بیاد. خب بریم واسه ماشین بعدی. پورش پانامرا جی تی اس 2015 93 تا کار کرده 46,900. این ماشینا خودمون هم خاکستریه. ماشین بعدی 69 تا کار کرده سفید 47 تا 800. دیگه الان دیگه دارن ماشینا بیشتر میشن. می‌بینی؟ بعد یه سالی 2014 فیس لیفت بوده. آره اینا همه فیس لیفت. از آخر 2014 به بالا از چراغاش معلومه که فیس لیفته. چراغاش فرق کرده. و جی تی اس 441 اسب بخار همه فیس لیفتن. اوکی. من فکر می‌کنم قبلش 420 اسب بخار داشته قبل یا 430. فکر می‌کنم 430 بوده. خب بریم واسه ماشینای بعدی دیگه. الان می‌بینی چند تا پیشنهاد میاد مثلا تو 47 تا 800 47 تا 900 48 تا 850 49 409 49 990. مثلا اینو باز بکنیم 2016 حتی یه سال جدیدتره.
آره مشکی ماشین خیلی هم رو پا به نظر میاد. خوشگله. رینگاش هم قشنگه. خوشگله. داخلش هم کربونه. داخلش کاربن فایبره. صندلیاش حتی چیزم داره. کولر داره. ماشین ما نداره این آپشنو. سقفش هم جیره. همون آپشناست. جیره دقیقاً. بعد یه ذره بیشتر رفته ولی خب یه سالم جوان‌تره. یه سال جوان‌تره. این در میاد 49 تا. اینم گارانتی داره. سرویس تازه رفته. پس قیمت‌های فروش بین ماشین از آلمان 2 تا صاحب داشته. تصادف نداشته. کامل پورشه سرویس رفته. نوشته تمام گزارش‌های ماشین هستن. هیچ ایرادی نداره. و همین تازگی هم سرویس شده. اوکی. تو تاریخ جولای 2025. یعنی همون خرجی که ما الان میگیم این ماشین هنوز داره اینو انجام دادن. معلومه هستش فکر کنم که آگهی‌ها طرف با چت جی پی تی نوشته. همه جا تیکه سبز زده. دیگه ببین دیگه دوران داره واقعا عوض میشه. دیگه مردم حتی آگهی ماشینشون هم با چت جی پی تی مینویسن. من همه کارمو با چت جی پی تی انجام میدم. مثلا حتی نگاه کن اینجا آپشن‌های ماشین بیشترن. یعنی رینگ‌های توربو ان که خیلی خفن‌ترن. بعدش مثلا شوفاژ واسه ایستادن هم داره که ماشین پارک باشه داغ بکنه. به آلمانی میگن شتاندهایتسو. قیمت نوشون هم 160,000 یورو بوده. یعنی چقدر افت قیمت؟ 9 سال میشه گفت چی داره 120,000 یورو افت قیمت. یه 9 سال 120,000 یورو. امید یعنی قیمت فروش ماشین یه چیزی هولوشه 44 45 تا 50,000 تاست. ببین بین 45 تا 49,000 تا ماشین مثلا میتونی تو 49 آگهی بدی. بعدش خب یکم جا چونه هم باید بذاری 1-2,000 یورو. 47 48 فروش میره. دیگه تو 47 فروش میره. بعدش الان ما تازه باید بشینیم حساب کتاب بکنیم که ماشین چقدر خرج داره. درسته؟ و چقدر زدگی داره. ما همینا رو حساب میکنیم. بعدش میریم واسه فاینال واسه چک و چونه نهایی که ببینیم ماشین رو میخوایم بخریم یا نه. Let's go. خب اصلا خانم اومدیم سمت کنترل کردن ماشین از داخل و از زیر و ببینیم که این ماشین چه مشکلاتی داره و برای این کار هم بچه‌ها سرکان هستش، هم دوست هم شریک امید که یه جوری مسئول تعمیرگاهش هم هست و 0 تا 100 ماشین رو بلده. یعنی نون از ماست میکشه بیرون و همه ماشینا هم که امید میخره معمولا اول سرکان چک میکنه و بعد امید اونا رو میخره. اوکی سرکان, schieß los. Als erstes die Felgen sind lackiert. Der hat eine kleine Unfall gehabt an die Türen, aber 4.500 Euro, also nicht Unfall, sondern Kratzer. 4.500 Euro wurde repariert bei Porsche und ansonsten wir haben die Reifen sind kaputt, also muss man sowieso wechseln. Und dann vorne, genau, hier auch, die wurde auch lackiert. Spiegel ist Folie. Spiegel ist Folie unten und an der Seite auch. Genau. Dann messen wir einmal Lack durch. سبزه. اوکی 120 الان 120 میو یعنی چیزی که بهمون نشون میده و سبزه. سبز که باشه یعنی اینکه لاکش اوکیه، رنگش اوکیه. بعد قرمز یعنی رنگ، زردم یعنی که حالا یه کارایی کردن. خب alles grün? Alles grün. Bis jetzt sieht alles gut aus. Wir haben ein paar kleine Kratzer hier. Schau mal hier. Okay. Aber ja, kleine Kratzer. Es ist jetzt nicht schlimm. Wo war der Unfall? Bevor wir das kaufen. Das war nur Kratzer. Jemand hat mit Schlüssel gemacht. Okay. Deshalb wurde schon bei Porsche wieder... نمیدونین کدوم سمت بوده؟ 2 Tür hinten. Ich wollte es gerade sagen, weil hier beide Türen. Beide Türen hinten, würde ich sagen. Also zum Vergleich vorne. 117. Das ist so die Kratze da. Ja? Was meinst du, was hat Porsche gemacht für 1.500 Euro? Lackiert oder einfach? Lackiert. Nur lackiert. Aber die machen komplette Türen? Keine Teile neu. Ja, du musst, wenn du keine Kante hast, musst du immer ganz, wenn du jetzt hier einen Kratzer hast, du musst das ganze Bauteil lackieren. Ach so, okay. Immer. Außer du hast eine Kante, so wie hier, dann kannst du nur bis zum Bauteil lackieren, nur hier. Okay. Keine Kante, muss immer ganz Bauteil lackiert werden. بچه‌ها رنگ سمت راست ماشینم تا الان همه چی سبزه ولی فکر کنم این در دوباره زرد بشه. یعنی رنگ شده. Das sieht alles gut aus. Seitenteil ist lackiert. Okay, zart. Seitenteil sage ich, Seite, Tür hinten rechts. Vorne auch? Vorne ist auch lackiert, ja. Okay. Hier auch? Ja. Warte. Aber das kann sein, dass sie das entweder durch den Kratzer oder wegen dem Farbangleich machen die das. Dass sie wegen der Farbangleichsache, dass die Farbe nicht unterschiedlich wird, dann lackieren die es mit ein, das ist normal. Okay, در شاگردم رنگ شده ولی به احتمال زیاد به خاطر اینه که در عقبم رنگ کردن یه ذره شبیه هم باشه رنگش. Dann war rechts günstig für 1.500 Euro, dass Porsche alles lackiert hat. Ja, hier ist die Spaltmaße nicht richtig. Okay. Siehst du das? اینجا درزش یه ذره میگه فرق داره ولی من ندیدم اینا. Meinst du, ist das normal oder ist das wegen Unfall? Nein, Einstellungssache. Einstellungssache. Also kein Unfall. Kein Unfall. So, gucken wir einmal schnell rein. Das Carbonfolie hier. Innen drin siehst du halt Abnutzungen wie hier, sowas. Guck mal. Das ist kaputt. Die ist kaputt? Was ist das?
Das ist die Leiste, was abgleicht. Hier. Dann Ja. hast du, wenn du von hinten guckst, ist das hier quasi ein Stück. Das ist kaputt, das ist gebrochen, das geht gerne kaputt, weil das kommt so vom Ein- und Aussteigen. Ja. Dann siehst du natürlich hier die Einstiege, Ausstiege. Aber ich muss sagen, Außer Lenkrad ist alles gut. Auto sieht nicht schlecht aus, ja. Also das hier ist definitiv kaputt. Dann gucken wir mal hinten. Was schätzt du, was das kostet? Ja, ist Reparatur. Achso. Einmal reparieren. Aber siehst du hier, normal muss so sein. بچه یه دونه دستگیره است که این میاد مثلا در رو که میبندی خب اینجا ادامه جاییه که آدم دستشو میذاره روش و این متاسفانه خرابه. ببینی فکر کنم باید سفتش بکنی، نیاز به عوض کردن نیست. Sport Chrono hat der. Nee, super. اوکی Also Innenraum ist super. Sehr gut. perfekt. freut mich. Haube. Sehr gut. خب بریم سراغ موتور ماشین. aber Motor ist auch ganz sauber. Ja, mega. Gut. Sehr gut. Ja, Tür zu. موتورش هم خیلی خوبه. حال میکنی شکر. الان ها. خیلی هم خوشحال شدم. من فکر کردم حالا شاید 2 تا چیز دیگه هم پیدا شه ولی نه خیلی خوبه. ببین کدومری هستی بالاخره. طرفو نه آخه فکر کردم چون ماشین 70,000 تا رفته ولی واقعا عالیه. اصلا سواری باهاش هم پرفکت بود. ایراد خاصی نتونستم پیدا کنم. Die wurde aber lackiert, oder? Weil die ist unsauber. 100%. Ja, okay, بچه. Beschädigt, lackiert, silber lackiert, Felge war beschädigt. سرکان هم میگه رینگ رو رنگ کردن. 22er Reifen. Ja, aber Profil ist nicht ganz. 2022. Die Felge wurde auch lackiert. 19er Reifen. Ja, die 4 müssen getauscht Müssen neu. werden. Also ja. 4 Reifen, alle 4 müssen neu. Die ist auch beschädigt. Genau. Also alle 4 Felgen sind kaputt. Hier ist sogar, der Reifen hat Loch, guck mal, das ist ganz gefährlich. Ja. Hier wurde geklebt. Genau. Das ist ganz gefährlich. Wenn hier, Oh mein Gott. bumm, so schau mal hier ist perfekt. Die Bremsen siehst du auch, die sind auch schon, 40% sind die Bremsen. Felge hier ist auch kaputt. Hier siehst du jetzt, ist kaputt. Die Folie ist beschädigt. Hier siehst du, du bist hängen geblieben, gegen Stein oder irgendwo bist du hängen geblieben. Ja. Das ist aber auch nicht schlimm, Leider. das passiert, das ist okay. So, jetzt gucken wir mal die Tür. Das habe ich hier schon gesehen, guck mal, wenn du so läufst. So, aber hier bist du trotzdem. Also Tür geht zu, ja, aber siehst du hier, Okay. Beim Aufmachen bestimmt irgendwo darauf. aufmachen, zumachen. بچه‌ها بدنه ماشینم زیاد یعنی بدنش خوبه ولی زیاد تعرفه نیست. یکی اون دره ایراد داره، یکی جلوی ماشین که زده شده یعنی مالیده شده. حالا چیزای زیادی نیستن ولی خب باز یعنی خسارت زیادی نیست ولی قشنگ هم نیست. و رینگا و لاستیکای ماشین که اینا رو از قبل هم Unten ist می‌دونید. alles zu, du siehst gar nichts. پایینش alles همه zu. چیز بسته است. Hier passt alles. Sind die immer so? Ja, ja. Porsche halt. Porsche ist Porsche, Bruder. Aber hier siehst du, hier ist der Heckdiffuser kaputt. خب اینم بچه‌ها مثل اینکه یه ضربه دیده. Aber die tauscht man lieber nicht, oder? Die lässt man dann einfach so. Ja, weil einfach hier Was lackieren. schätzt du, was das kostet? Das kostet schon ein paar, 2600. اوکی بچه‌ها قیمت همین یه تیکه که اینجا می‌بینید بین 1600 تا 2500 600 تومانه. Also, Fazit, Frontstoßstange ist beschädigt. Hier. Frontstoßstange ist beschädigt. Du brauchst 4 neue Reifen. Du musst 4-mal die Felgen reparieren. Die haben auch Winterreifen und mit Felgen. Die sind dabei in anderen Autos. Kein Winterreifen, nur die... Nur Reifen. Nee, Bei Ring? Nur Ring. فقط رینگش. Nur Felgen. Und wir gleich aber gucken. das ist ja auch egal. das. Wir brauchen ja für Sommer 4 neue Reifen. Die Front muss lackiert werden. Das Leder im Innenraum muss repariert werden. Und der Leder Heck, in den Innenraum. dieses Teil, was Ach so, locker okay. war. Und der Heckdiffuser, würde ich sagen. Bremsen sind so nicht schlecht, nicht gut. Neutral. Okay. Musst du nicht wechseln, brauchst du jetzt nichts, aber die sind nicht schlecht, nicht gut. Je nachdem, was ihr vorhabt. Das war's. Okay. Kostenvorschlag? Kostentechnisch 4 Reifen. Hier musst du gucken, Lackierenmehl, also lackieren und Carbonfolie nochmal neu drauf folieren. Seite, Felgen. Ich würde jetzt mal sagen, 4 Reifen bist du bei 2000 Euro plus minus. Lackieren, wenn du das wieder Silber haben willst, hier, das kannst du so nicht machen. Nee. Das ist in 2 Farben lackiert, abgeklebt und lackiert. Normalerweise musst du die gesamte Felge lackieren. Ja. Dann geht die Felge in eine CNC-Drehmaschine. Der dreht dann den Rand silber. Okay. Und dann kommt Klarlack drauf. Da kostet pro Felge reparieren 400 Euro. 400 Euro pro Felge. So pro Felge. Dann bist du bei 4 mal 400 Euro, bist du bei Ja. 1600. Ich würde jetzt mal sagen, so dass du es wieder schick hast einigermaßen, musst du so 4 mit Aufbereitung 4000 Euro rechnen. Für alles. Okay. Ja, für komplett. Super. Dankeschön. 4000 یورو بابت اینکه بتونیم خسارت ماشین رو تعمیر کنیم. Ciao. Danke.
با امید تست درایو رو انجام دادیم، معاینه بدنی هم کردیم ماشینو. حالا دوست دارم بدونم منو چرا با خودت نبردی؟ آها، تو رو با خودم نبردم چون که تو ماشین من با مهسا صحبت کردم و چون من تو ویدیو امروز دوست دارم سمت مهسا باشم بیشتر. چرا؟ چون که ماشینش تمیزه، همین که کاملا ساده خانه بود از اول تا اینجای ویدیو. از یه طرفی هم خب مثلا یه خانمی که یه ماشینی داره که میخواد بفروشه، ساده خانه است و زحمتکش هم هستن، نمیدونم احساسی من باید برم سمتش. خب اگه اینطوری من دلم بخری ماشین اصلا بذار زیر پای خودت. ببین ماشین خوبیه ولی بیش از حد خوشگل. خب گزارش ماشین رو بهم بده. ببین تست رانندگیش عالی بود. ماشین گفتم بهت بیش از حد خشکه ولی خب پانامرا آره پورشه همینه. ولی سر و صدا نداشت. نه همه‌ش عالی بود. اوکی بود، شتابش اوکی بود، ترمزش اوکی بود. کمکاش اوکی بود، ترمزش نمیزدن. ترمزش 40% داشت، تایراش نمیزدن و معاینه فنی هم که کردیم دیگه به این نتیجه رسیدیم که لاستیکاش باید عوض بشه. 4 تا لاستیک ولی 1000 یورو نیست، 2000 یورو. ولی در حال روندن چه شکلی میفهمی که ترمز 40% داره؟ به نکته خوبی اشاره کردی. خب معاینه فنی شده ماشین دیگه. ولی روندی. گفتی در حال روندن ترمزاش خوب بودن 40% داشت. یه داشته. سنسوری هست تو باسنمه وصل میشه به صندلی میخونه. خب چیکار داری؟ بزنم رو دکمه اون سنسور. من 20 ساله تو این کارم خب یعنی حواسم هست به من میگه در حال روندن ترمزا 40% بودن. خب اوکی ولی ترمزاش خوب بود. من اصلا گیر نمیدم ترمزش. سرکان ولی گفت 40% داره. ولی جوری حس میکنم که تو تیم کی هستی امروز. رینگا رنگ شدن. اونا که بهت گفتم. سرکان درجا به اینجا گیر داد درسته؟ به این خط نقره‌ای. بعد رنگ شدن 2000 یورو بعد تعمیر بشن. رینگا گفتش اگه بخوای تعمیرش بکنی دونه 400 تا. 1600 تا. خب حساب کتاب بکنیم. نه بازم داره. درب راننده اوکی، درب پشت هم راست هم چپ مثل اینکه خط انداخته بودن یه نفر با کلید و رنگ شده توسط پورشه. فقط رنگ شده یا بتونه کاری هم شده؟ رو زرد بوده 180 مو، یعنی رنگ شده فقط بتونه کاری نداشته. درب شاگرد هم رنگ اگه بیشتر باشه اون عددی که تو میگی یعنی بتونه کاری هم شده. درب شاگرد هم رنگ شده و چند تا ایراد دیگه هم داره. ایراد بعدیش اینه که اینجا سمت این ورش یه زدگی داره که ما اینو ندیدیم چون پایینه فویله. آره کلا اینجا. آره بچا اینجا یه دونه زدگی داره. خب دیگه رینگا رو که بهت گفتم و این پشتم متاسفانه زدگی داره. آره الان میبینم الان که میگی دقت نکردیم اون موقع. گرونه 1600 تا 2600 پولشه. ماشینو بردین رو جک بردین. ماشین که میاد بالا یهو از این زاویه دیگه که میبینی این چیزایی میبینی که اصلا نمیبینی موقعی که ماشین رو زمینه. منم اینو ندیده بودم ولی رو جک هم که بردیم زیرش کاملا پلمپه. آره بسته از کاور. آره همون کاوره ولی اوکی بود، زدگی نداشت. نه اوکی بود و فقط اینجا رو باید ببینی. اینجا ایراد داره. البته خب این نیاز به عوض شدن نیست بلکه تعمیر میشه. باید سفتش کرد ولی باید ببینید چرا شل شده. این معمولا یه جایی که شل نمیشه به این راحتی، کسی هم بهش کاری نداره. باز شده یه بار 100%. شاید همون داستان این درمرا که رنگ شدن امکانش هست. حتی حدس نمیزنم چون اون ور سفته. اوکی بیا یه سرجم 4000 یورو خرجشه که بتونی ماشین 4000 تا. نه من میگم بیشتره اگه اینطوریه. سرکان گفتش که 4000 2000 تا خرج سرویس ماشینه. بعد ببریم پیش پورشه سرویس رو حساب نکردیم. دقیقاً میبینی مهران تو تیم کی هستی امروز؟ خب دیگه تو چی کار داری به من انجام میدم سرویس با من. خب ببین 2000 تا پول سرویس ماشینه. اوکی 2000 تا پول تایره که میشه 4000 تا. 1600 تا پول رینگاشه اگه بخوام 4 تا رو میخوای اوکی کنی. خب ببین این خیلی زایه است این رینگا، یعنی واقعا خوب رنگ نشده. 4 تا رینگ اضافه هم داره ماشین. لاستیک نداره رینگ. میتونن نگرشون دارن، احتیاج به اون رینگا نداریم. دیگه به هر حال ماشین رو با رینگ میخواد بفروشه. موکل من میخواد با رینگ بفروشه. دیگه موکلت هم شد. وایسا ببین داشتیم حساب میکردیم گفتیم 4 تا، بعدش 4 تا رینگو میخوایم رنگ بکنیم میشه 5600. خب بعدش دیگه کارهای دور تا دورش هم باید انجام بدیم میشه 6 تا. آره دیگه یعنی فیکس 6000 تا ماشین خرج داره. حالا بگیم من این ماشین رو میتونم مثلا 49 تا آگهی بده. اوکی بعد یه 1000 تا 2000 تا هم واسه چونه زدن بعد جا بذارم. بالاخره هر مشتری که بیاد میخواد چونه بزنه. من معمولا تو هولوش 50000 تا خب بعد دست کم 5000 تا استفاده ببرم. ما همیشه میخوایم 10% سود ببریم تو خرید و فروش ماشین. حالا چون که موکل شما یه خانومه، حالا اصلا بگم من 10% هم نمیخوام استفاده ببرم. خب من با 2-3 هزار تا قانم با 5% سود که دیگه واقعا کمترین درصدیه که من میتونم روی ماشین استفاده ببرم. خودت اگه مثلا 50000 تا سرمایه گذاری بکنی، چون که خرید ماشین خب یه سرمایه گذاریه، درسته؟ 5% یه چیزی که واقعا است. چون گارانتی هم باید بدی. یکیش این، ولی تو خودت باشی خب میای 50000 تا سرمایه گذاری بکنی که شاید 2-3 هزار تا استفاده ببری، شاید نه
می‌بینی؟ من باشم رو پورش نه، چون میدونم بعدم فروش میرم. خب من الان حاضرم این کارو بکنم. معمولا میخوام 5 تا استفاده ببرم. حالا بگو من با 2-3 تا قانعم. من بخوام ماشینو 47 تا بفروشم، بگو 3 تا استفاده ببرم. خب ماشین یعنی باید به من 44 تا تموم بشه. تموم بشه. یعنی من باید ماشین رو 38 تا بخرم، 6 تا خرجش بکنم که به من در بیاد 44 تا، که اگه بخوام 3000 تا فقط روش استفاده ببرم به جای 5-6 تا بشه 47000 تا. اوکی. میگی مهسا میفروشه ماشینو؟ فکر نکنم. 38 تا؟ فکر نمی‌کنی؟ نه ولی وایسا سخته. آخه به ماشین گارانتی هم داره. ولی ایده من اینه که اون رینگام ببینیم. من رینگا رو نمیخوام. اگه رینگا سالم آقا باشه. شما موکلتون رو بگیم بیاد. نه واقعا. واقعا. موکلتو بگو بیاد. باش. ولی نظر من رو 40 تاست، 41. ماشین گارانتی داره. موکلتو ببین بگو. گارانتی پورش سالی 1500 تا پولشه. ببین تو اگه امروز با یه مشتری آلمانی میومدی، خب من 35 تا واسه این ماشین حاضر نبودم بدم. چون که مهسا خانم هموطن خودمون هستش، 8 سال تازه مهاجرت کرده به آلمان، من دوست دارم یکم بیشتر واسه ماشین بدم به صورت یک کمک. خب ولی بالاخره هر چی باشه خیریه هم نیست، بیزنس امروز. خب بالاخره اونها هم زندگیشون خوبه، پولشو دارن، چند تا ماشین مختلف دارن، پورش هم زیر پاشونه. حالا ببینیم چی میشه دیگه. Let's go. آقا ما بریم مهسا خانم رو صدا بزنیم و ببینیم که آیا راضی میشه ماشین رو به این قیمت بفروشه یا نه. خب مهران جان میبینم که بینمون هم ایستادی الان دیگه. ما ماشین رو چک کردیم. اول ویدیو کنارم بود. الان هم کنارتم. من از اون نیستم وسط رو ول کنم. من تا آخر عمرم. ولی اوکی. ماشین رو چک کردیم. مشکلاتشو که دیگه خود دیدی. آره. 4000 تا هزینه خب تعمیر اون مشکلات به علاوه سرویس پورشه که 2000 تا حداقل پولشه. یعنی 4 به علاوه 2 6000 تا خرج ماشینه. میخوای دوباره واسه جمع بزنی؟ تو ذهنم دارم جمع میزنم. 2000 تا پول تایر. از 52000 تا کم کنی؟ حالا بهت میگم از چقدر کم میکنیم این مبلغا. ببین 2000 تا پول تایره، بعدش 2000 تا بعد ببرینش پیش پورشه سنتروم سرویسش بکنیم. تا الان که همیشه پیش پورشه بوده، الان هم باید دوباره ببرینش پیش پورشه. 1600 تا پول رینگاست، چون که واقعا خوب رنگ نشدن. یعنی واقعا کسی که رینگ هم داریم ما بهت. اونا رو واسه خودت اصلا نمیخوامش، اونا میتونی جدا بفروشی. گول نمیخوری. نه گول نمیخورم. بعدش دور تا دور ماشینم بالاخره 400-500 یورو خرج داره. یعنی واقعا من بخوام این ماشین آماده بکنم و خودم بفروشم باید 6 تا خرجش بکنم. خب حالا وایسا تازه تموم نشدیم. خب تو میگی تو قیمتا رو نگاه کردی و میگی قیمت فروشش 52000 تاست. ما کلی نمونه پیدا کردیم تو 47 48 49000 تا پورشه پانامرا جی تی اس با 60000 کیلومتر، 70000 کیلومتر، 80000 کیلومتر، 2014 15 16 هم یکم قدیمی‌تر از ماشین خودتون، هم یکم جوان‌تر از ماشین خودتون. ولی قیمت آگهی دادن این ماشین 52 تا نیستش، چون که انقدر جالب نیستش اپشن‌های این ماشین. خب رنگ توش زیاد تعریفی نداره، ولی چیزی که واقعا خوبه سابقه ماشین خیلی خوبه. خب ماشینت یعنی سابقه ماشینت واقعا خیلی خوبه. سندش هست، 3 تا صاحب بودن، هم تو فرانکفورت بودن یا تو دوره بر فرانکفورت بودن، همیشه پیش پورشه سرویس رفته. یعنی از این لحاظ واقعا اوکی. 6 تا هم خرجش بکنم واقعا دیگه خیلی رو پاس ماشین. ببین 49 تا ببین 49 تا میشه ماشینو آگهی داد. امید وایسا. یکی 2000 تا بعد پول چکوچونه بذارم. امید یه ثانیه. ماشینو تو کاملا اوکیش می‌کنی. اوکی هیچ مشکلی دیگه نداره. اوکی. یعنی مشتری اومد تا نگاش کرد میگه اوکی. خب آره. چون که گارانتی هم داره، سرویسش هم نوه، من میگم 50. قیمت فروشی بیا رو 50. 50 رو 50 حساب. نه نیست. آخه میدونی چرا؟ 49 خورده میتونی آگهیش بدی. آفرین. ما 49 خورده ماشین دیدیم، ولی یه ذره بیشتر رفته بودن. حالا درسته که یک سال جوان‌تر یه ذره بیشتر رفته بودن و 49 خورده تو نمیدونی که اون ماشین چه عیب و ایرادی داره. تو میری اونجا ماشین رو میبینی آقا لاستیکش نو نیست. من میگه. یه دور زدی. من میگم قیمت فروشش رو میذاریم رو 50. خب یکی 2000 تا باید جای چونه زدن بذاری. مگه ماشینا 50 تا آگهی بدم بالاخره 2000 تا جای چونه میاد رو 48. خب تو رو 47 بودی، ما میگیم رو 48. از الان دیگه حساب کن. خب 48 تا بگیم ماشینا میفروشه. من معمولا یعنی واقعا مثلا زیر 5000 تا کمتر 5000 تا نباید روی ماشین اینطوری استفاده ببرم. حالا واسه شما چون که هموطن هستین، به جای مثلا 5 تا با 3 تا استفاده هم واقعا قانع. از 48 تا 3000 تا کم کنم میشه 45 تا. از اون 45 تا بعد 6 تا خرج کم کنم که ماشین به من از آخر 45 تا تموم شه. یعنی پیشنهاد من 39000 یورو. نظرتون چیه؟
اوه چقدر سخته. من تو این کار خیلی بدم. تو این کار واقعا خیلی بدم. پیشنهاد شما چند بود؟ ولی واقعا 49 بود، یعنی 10,000 تومان اومده پایین. نه خب نگاه کن، اونم که من خب خودم میدونستم که دارم من میگم که میدونم، واقعا ولی قیمت واقعا. فروششه و دوست داشتم درست. با امید یه ذره مثلا اینطوری چونه بین بزن. آره چونه همونجا بزنیم چونه به که قول من میگم خودمون. دیگه. ولی من تو این کار واقعا بدم. یه سره میخوام برم سر اصل. نه یه سر نرو دیگه. نه ولی واقعا الان قیمت خوبه یه پیشنهادی سرش چنده؟ کنیم دیگه. چی میگن واقعا خیلی خفنه. نه ببین ماشین واقعا اوکی، 10 سالم کار کرده، اینم نباید فراموش کرد. خب واسه ماشینی که 10 سال کار کرده واقعا ماشین رو پاس، همه چیش اوکی، میگم خرج داره، اونا رو تشخیص دادیم. من حقیقتش اگه واقعا مثلا یه مشتری خیلی معمولی آلمانی الان با من رو به رو بود، من عمرن 35 تا بیشتر پول این ماشین رو میدادم الان، یعنی واقعا حاضر نمیشدم. چون که یه چیز دیگه هم شما دوتا باید در نظر بگیریم. خب تو نمایشگاه ما معمولا ماشین زیر 200 300 400 500 هزار تا نمیفروشیم. خب و تعداد فروشنده‌های منم خب محدوده. خب همون وقتی که باید بذاری که یه ماشین 50,000 یورو بفروشی، تو همون وقت میتونی یه ماشین 400,000 یورویی هم بفروشی. ما مثلا 40 50 هزار تا میتونیم روش استفاده ببریم. خب اینو در نظر نگرفتی؟ نه اینو در نظرم گرفتم، ولی یه چیز بگم، قیمتی که امید داد یعنی واقعا قیمتیه که هیچ جای آلمان یه فروشنده ماشین نمیده بده. یعنی واقعا هر جا الان اگه بری، اصلا بری نمایندگی خود پرش که 30 برمی‌داره. تو هر چیز اینوری باشه. بعدش من یادت نره ماشین رنگم شده. من دو طرفش. ماشین رنگم شده. یه کاری کنیم، نه خیلی شما ناراحت شین نه ما ناراحت. اوکی. 44 44 زیاده. 44 تا بخرم 6 تا هم خرجش بکنم میشه 50 تا. آره. آخه راست میگی چیکار 50 تا کنم؟ بهم تموم میشه. نه بذار واقعا بگمش بذار من باهاش صحبت کنم. نه واقعا ماش مسکرنسمون واقعا میگم با همسرم حرف زدیم. البته یه کوچولو مال اون با من فرق داشت، ولی من دیگه گفتم که دیگه 42 اگه بدیمش حداقل ناراحت ور نمیگردیم. یعنی روی این دوست بود. داره امروز این ماشین رو رد بکنه، شما یا شوهرتون؟ من ناراحته. چرا؟ به خاطر چی؟ چون اذیت آخه کرده؟ نه همسرم تازه یه دونه جا گرفته، اونم آتو هندلره. هزینه‌های اجاره اونجا هم اومده توی زندگیمون یه ذره زیاد شده. به خاطر اون این ماشین خودشه و هر روزم به خودش میگه دوباره میخرم ولی الان باید نه بره. اصلا انشالله تا این ماشین رو بفروشه با این سرمایه‌اش یک سال دیگه یه پورشه 2025 بخره به جای اینکه 2015. آره. به خاطر اون میگم که میتونم بگم چند خریدیم خودمون. آره. البته خوب خریدیم. 2 سال پیش قیمت‌ها خیلی بالاتر بود. ولی خوب خریدیم 48,000 تا اوکی. خیلی واقعا افت قیمتش اوکی واسه اینکه ازش استفاده کردین و داشتینش. یه کمی الان رو 42 درست؟ آره یعنی 42 میگم خیلی دیگه. البته با نمیخوام البته یه چیزی الان گفتی که من نمیدونستم. گفتی یه سرمایه هم واسه خودتون هستش که شوهرت مثلا ماشین میخره و میفروشه، مثلا با این پول این ماشین یه 4 تا ماشین دیگه میتونه بخره. باید باهاش کار کنه. البته چیزی بهت بگم، مثلا الان این ماشینو بفروشین فرضاً 39 تا، با این پول 3 تا ماشین میتونه بخره. از اون 3 تا ماشین خب مثلا 3 تا 13 تا، 3 تا 2000 تا میتونه روشون استفاده ببره. خب از اون 3 تا 2 تاشون رو میفروشه تو یه ماه. 4 تا اجاره است. همون 4 تا در میاد. اینش خیلی پولتون هم میندازین تو کار همین الان. آره میفهمم، ولی یکم لطفاً راه بیاین دیگه. من راه میام. چقدر راه میام؟ تا کجا راه میام؟ ولی به خدا من دوست ندارم که بخوای من ایرانیم خیلی خوب نیست، راه میام ولی چه فایده؟ دارم فکرام میکنم. ببین قیمتی که گفتید 42 تاست بابت این ماشین 2015. 42 واقعا من اگه من واقعا بی‌طرفم بخوام باشم، مثلا جای امیدم باشم، خب 42 اصلا کاری هیچ استفاده نمیتونه ببره. بعد اینم در نظر گرفت که الان اگه امید این ماشین رو خرید پولش همون موقع میاد به حسابتون. ولی اگه این ماشین رو فروخت، با اینکه این ماشین گارانتی داره، ولی حالا یه اتفاقی باشه، مثلا هر اتفاقی بیفته باز پای امیدم گیره. ما رو کرمش حساب کرده بود. رو کلمه کی؟ امید. نه اون فروشنده رو میگم، یعنی اون خریدار جدید رو میگم. اونو ولش کن. خب اونو ولش کن. چی کار داری الان ما الان خب آره اوکی، الان مثلا 42 تا بخره 6 تا هم خرجش کنه 48 باش در میاد و جا نداره واقعا جا نداره. آقا اصلا ببین اصلا بگیم
3000 تا استفاده هم نه. خب من میام الان مثلا 40000 یورو پیشنهاد میکنم که بعدا بتونم 2000 یورو فقط روش استفاده. یعنی اصلا واقعا پولی نیست. اوکی. یعنی خودتون باشین خب 40000 تا یا الان فرضاً خب خود همسرتون خب یا 40000 تا یه ماشین بخره، دست کم میخواد 6 7 تا رول ماشین بخوره. من الان حاضرم 40 تا بدم بابت این ماشین که تاش 2000 تا واسم بمونه. واقعا یعنی من 40 به شرطی که 48 50 بذاری 48 برید. اگه این الان تو برنامه آلمانیم بود و طرف مقابلم یه آلمانی بود خب من الان یا ماشین رو 35 تا می‌خریدم یا نمی‌خریدم. اوکی. خب ولی چون که خب این برنامه بین ماهاست، ما خودمون هموطن هستیم و دوست ندارم مثلا از مثلا این شرایط سوء استفاده بکنم که شما یه خانوم هستین و مثلا حالا ماشین ارزون از دست در بیارم. نه اصلا برعکس. میدونم که اصلا پیش ما خودمون که شوهر منم این کار است کلا به منصف معروفی. برنامه‌هات هم دیدیم از قبل. به خاطر اون اینجا تو یه چیز دیگه معروفی. ببخشید میگم تو یه چیز دیگه معروفی. یا خدایا. نه حالا هنوز یکم با من بپر اوکی میشه. نه ولی ماشینت هم عوض بکنیم یواش یواش. اول با از ماشین شروع کنیم. آخرش 41 دیگه دست بدیم. بگیم 40 تا. نه 41. بگیم 40 و 41. من این وسط یه چیزی واقعی بهت بگم. یه کاری کنیم. یه چیز واقعی واقعا شاید هم دوست نداشته باشم بعدم پخشه بین خودمون. باش. بین خودمون من و همسرم دیل کردیم هر چقدر بالای 40 فروختم واسه خودم. آها. بعد چیکار می‌خوای بکنی با اون؟ این حرف خیلی بدی بود. نه خوبه. چیکار می‌خوای بکنی؟ شاید دوست نداشته باشم. چیکار می‌خوای بکنی؟ یعنی 40 تاش واسه همسرتونه. هرچی بیشتر فروختی داره. یعنی 40 تا واسه همسرتونه. یعنی خودش ولی با 40 تا اوکی بود. یعنی نگاه کن ببین چقدر خوب قیمت گذاشتم رو ماشین که خودش که ماشین می‌خره و می‌فروشه با 40 تا اوکی بود. گفتم 42 چون من 2500 می‌خواستم. کمیشنت امروز ولی الان با 1000 تا اوکی شدم. اما میگم این علتش همین بود وگرنه میدونم که منصفانه است 40 تا. دیگه چی بگم؟ میدونم. دیل 41 که می‌خرم ماشین. وای خجالت کشیدم. دیل 41000 یورو ماشین تو می‌خرم. مرسی. اوکی عالی. من می‌خواستم بیام وسط بیام رو 40 و نیم. چون شما 40 41 من وسط بودم گفتم بیام رو 40 و نیم ولی دیگه 41 پورشه می‌خری 41 نه فکر نکنم دیگه مانع 41 هم از پول بنزین. اوکی عالی بریم سر قرارداد ماشین و پولو یه راست بزنیم به حسابتون. اوکی دست درد نکنه. خیلی ممنون که شرکت کردین. بچه‌ها اگه شما می‌خواید دفعه بعد با ما باشین و ماشینتون به من بفروشین حتما الان کجا باید بچه‌ها QR کد اینجا هست همینو اسکن بکنید روی تلویزیونتون و تنها شرطش هم اینه که ماشینتون توی آلمان باشه یعنی پلاک آلمان باشه و به تلگرام من پیام بدید ما هم دعوتتون می‌کنیم به استودیو اینجا و ماشین رو ازتون می‌خریم. مهران از لینک آپگرید شدیم به QR کد. آره دیگه. حاجی QR میگن یا QR؟ QR. من همش میگم QR. اوکی. من بعد ماشین بخرم. اسکن کنید دیگه. Let's go. اوکی. مبارک باشه. مرسی. ممنونم. مرسی که شرکت کردید. خیلی روز خوبی بود. قبلش خیلی استرس داشتم چون من کلا اصلا نمیتونم خیلی خوب هندل کنم، خیلی خوب چونه بزنم و اینا، ولی خیلی مهربون بودین. ممنون ازتون و میگم که کلا هم که منصف مثل همیشه. مرزمون روی 40000 تا بودش که دوست داشتیم اون قیمت بفروشیم و خوشحال برگردیم خونه. الان که خیلی زیادتر خوشحالیم که 41000 تا تونستیم بفروشیم، یعنی بیشتر از حد انتظارمون بودش. البته اون 1000 تا که قرار شده که خودم استفاده کنم یه سفر خیلی خوبی برای با مادرم دارم برنامه ریزی میکنم. هنوز خیلی باید پولوش بذارم ولی براش یه مقداری کم داشتم که الان باز یه مقدار نزدیکترم به هدفم. البته مهران خیلی کمکم کرد. من خیلی قبلش تمرین کرده بودم که چطوری این کار انجام بدم ولی بازم فکر می‌کنم بدون مهران امکان پذیر بود. خیلی توی روند چونه زدن به قول خودمون فرهندل کردن کمکم کرد چون که تنها اومده بودم و متوجه شدش که خیلی بلد نیستم. خیلی ازش ممنونم. خب مهران بالاخره معامله رو فکر می‌کنم
امروز تو جوش دادی. من اومدم کمک کنم ولی دیدم تو خودت هم خیلی داشتی با قیمت میرفتی به سمت جلو، اصلا نیاز به کمک من نشد به نظرم. ولی به نظرم معامله ای نیست که آدم بتونه روش خیلی سود کنه یا معامله خفنی باشه، ولی یه چیزی که هم برای فروشنده هم برای خریدار به نظرم اوکی بود. ببین من تو آلمان تو دانشگاه چیزی یاد گرفتم. خب استادم همیشه میگفت موقع یه دیل واسه همه طرف اوکیه که همه ناراضی باشن. یعنی هم فروشنده ناراضی باشه هم خریدار ناراضی باشه، یعنی قیمتی که واقعا به توافق رسیدیم اوکیه. نه ناراضی هم نیستم، اوکی ام، بالاخره هم یه ماشین خریدیم، بالاخره هم 2-3 هزار تا روش استفاده ببریم، حالا اوکیه، اشکال نداره. خب ولی خب از اون طرف هم خب فروشنده به یه قیمتی رسید که هم اون 40 تایی که شوهره در نظر داشت بهشون رسید که پولو بندازه تو کار و امیدوارم این پول یه سال 10 برابر واسهشون بشه، هم خودش هم یه 1000 تایی بالاخره واسه خودش. اون 1000 تا خیلی بانمک بود، اگه نمیگفت که 1000 تا واسه خودشه من رو 40 تا میموندم حقیقتش. ولی من اینه که رو 39 هم میفروخت، به نظرم 39 هم میداد، ولی خب زور میزدیم. آره زور میزدیم، 39 هم میآوردیم ماشینا 100% پایین. ولی از اول هدف این نبود که امروز مثلا فروشنده رو بکوبونیمش و قیمت رو ببریم پایین. واقعا امروز هدف فقط این بود ماشین رو چک بکنیم ببینیم همه چیش اوکیه و از آخرم یه دیل شیرین ببندیم با هم. ولی امید ماشینش خیلی تمیز بود، واقعا ایراداش کم بود. ببین این ایرادایی که ما الان از این ماشین گرفتیم، بچه‌ها اینجا آلمان طبیعیه، باید این ایرادا رو بگیری. ولی این ایرادا رو اگه تو ایران میگرفتی بهت میخندیدن، به جز رنگه. این که رنگ شده بده. ببین کلا واقعا معلوم بود که شوهر ایشون واقعا ماشین رو خیلی دوست داشتن، خیلی به ماشین رسیدن، با خصوص از داخل ماشین مثل نو بود. حالا دور تا دورش اوکیه، در حد اوکی، یکم بهش میرسیم، ولی کلا خیلی راضی بودم از این ماشین و از اون دیلی که بستیم و امیدوارم بالاخره دفعه بعد شاید دوباره طرف منو بگیری. من طرفت بودم ولی من طرف حق بودم، طرف هر دو. ولی شام با تو. اوکی دیگه شام با تو امشب. بریم. شام هم با من. البته نهار هم امید بهم داد. چی خوردی؟ بعد چند سال؟ 14 سال. آره. کی درست کرده بود؟ خانومش. دستش درد نکنه. اونجا وایسادم.